به خاطر گرامی داشتی مربی پرتجربه جودو محمد شریف شریفوف در تالار ورزشی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 38 به نام اسمت شریفوف جماعت دهات مسجح ناحیه مسجح مسابقه کشاد ناحیوی عاید به جودو بین ورزشکاران 17-18 ساله برگزار شد. در مراسم کشاده شوی مسابقه ذکر گردید که محمد شریف شریفوف در طول فعالیت پرثمر خویش در مکتب ورزشی ناحیه برای رشد جودو سهم ارزنده گذاشته شاگردان زیادی را به وی رسانیده است که امروز دهها نفر آنها دوام دهنده کار او میباشند. قید کرده شد که با توجه و دستگیری های حکومت جمهوری تاجیکستان و فدراسیون جودو کشور نمود جودو که یکی از نمودهای با نفوذ المپی میباشد سال از سال در تاجیکستان از جمله در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت رشد و رواج یافته ایستاده است. محمد شاکر شریفوف در مکتب ورزشی ما سالهای طولانی کار میکردند. این کس یکی از ورزشکاران بهترین مربی بهترین در نمود جودو بودند. با تشبث فدراسیون جودوی جمهوری تاجیکستان نمود جودو خیلی رشد یافته ایستاده است و ما شاهد آن هستیم که ورزشکاران ما در سطح جهان و بین المللی در بازی‌های گرند پری گرند سلام اشتراک کرده صاحب جای افتخاری گشته ایستادند. برگزاری چنین مسابقه ها برای بلند برداشتن مهارت ورزشکاران جوان، آماده سازی آنها به مسابقه های بین المللی و معرفی ورزشکاران کشور در عرصه جهانی زمینه مساعد فراهم می آورد. مربیان جودو از کشورهای همسایه که در این چاره‌بینی اشتراک داشتند ذکر نمودند که برگزاری این گونه چاره‌بینی های کشاد با اشتراک ورزشکاران کشورهای همسایه برای رشد و عمومیت جودو و ترغیب دوستی و مستحکم نمودن علاقه دوستی بین ورزشکاران زمینه می‌گذارد. Большое спасибо за гостеприимство. Нас встретили на высшем уровне. В данный момент турнир проходит на высшем уровне. В будущем желаем, чтобы из таких турниров вырастали олимпийские чемпионы, чемпионы мира, а также чемпионы Азии. Такие турниры укрепляют дружбу, а также можно провести международные сборы и развивать дзюдо. در این چاره‌بینی ورزشی 150 نفر ورزشکار از تمام منطقه‌های کشور و جمهوری‌های ازبکستان و قرقیزستان اشتراک نموده در وزن‌های از 50 تا بیش از 81 کیلوگرم بین هم زور آزمایی کردند. امروزها ما شاهد آن هستیم که در ولایت سوق هم جودو خیلی رشد یافته ایستاده است و ما تصمیم گرفتیم که در هر یک منطقه ولایت سوق مسابقه‌ها برپا نماییم تا که چهره‌های نو دریافت کنیم و با تیم منتخب ولایت سوق و تیم منتخب کشور سفربر کنیم. مورد به ذکر است که در زمان صاحب استقلالی کشور در برابر دیگر منطقه‌های جمهوری در ناحیه مسجح نیز ساحه ورزش رشد یافته انشاءات‌های زمانوی سرشمار بنیاد گردیده ایستادند که این برای رشد و عمومیت ورزش و جلب اهالی به طرز حیات سالم زمینه می‌گذارد. مسابقه کشاد عاید به جودو طی 2 روز در سطح بلند تشکیلی جریان گرفته غالبان و جایزه‌داران معین و قدردانی کرده شدند.